امیدوارم خوب باشین هر جا که هستین. خوش اومدید به یک دیگه از ویدیوهای من. پیش خودم گفتم این ویدیو رو براتون درست کنم، یک کمی هم دل من باز بشه هم دل شما باز بشه و شاپینگایی که برای سال جدید من تو ماه دسامبر در واقع خریدم، چیزایی که بهشون نیاز داشتم رو با تو شیر بکنم. میدونم که خیلی ها ممکنه اینسپایر بشن و در واقع بخوان که اون اجناس رو بخرن. تمام اجناسی که بچه ها میخوام بهتون نشون بدم و مارکایی رو که خرید کردم رو تا اونجایی که بشه لینکش رو براتون تو قسمت توضیحات ویدیو میذارم که شما بتونید آنلاین هم تو هر کشوری که هستین بهش دسترسی داشته باشید. لیست چیزایی رو که خریدم رو به اختصار بهتون اول میگم. یه سری لباس خریدم که میخوام بهتون نشون بدم مدلاشو و دو جفت کفش خریدم که میخوام بهتون نشون بدم، یه سری لوازم آرایش خریدم و اسپری مو خریدم و کرم پوستی خریدم که میخوام بهتون نشون بدم و چربی سوز خریدم. این چربی سوزم بهتون دقیقا میخوام توضیحاتش رو بدم که چی هستش. خب بچه ها اول بریم سراغ محصولات پوستی و لوازم آرایشی که خریدم و بعد میایم سراغ در واقع اون لباسایی که خریدم و کفش و اینا. چطوره؟ اول بریم سراغ محصولات پوستی که خرید کردم. مارک شزیدو هستش. من قبلا هم بچه ها بهتون گفتم که مارک شزیدو یکی از بهترین مارک های ژاپنی هستش و بسیار بسیار محصولات عالی داره. چیزی که من خرید کردم کرم ژل مانندی هستش که سفید کننده یعنی روشن کننده پوست هستش که شما میتونید در واقع به عنوان کرم روز استفاده بکنید که اینجا میخوام بهتون نشون بدم. درشم براتون اگر باز بکنم به این شکل هستش. من عاشق مارک شزیدو و کرماش هستم، تکسچرش رو خیلی دوست دارم و سالها استفاده کردم و بسیار بسیار عالی هستش. من لینک تمام این کرما و محصولات رو براتون تو قسمت توضیحات ویدیو میذارم. چیز دیگه ای که از شزیدو خرید کردم فوم شستشوی پوست صورت هستش. فومای شستشوی پوست صورت از شزیدو بسیار عالی هستش و این موس هستش، در واقع این موس شستشوی صورت هستش که من بارها استفاده کردم از فومای شستشوی صورت مارک شزیدو و بسیار عالی هستش که لینک اینم براتون میذارم. چیز دیگه ای که خریدم از شنل هستش که این حالت یه مقدار آرایشی داره که گفتم جلوی شما باز بکنم و شما ببینید. کرم برونزه هستش، کرم برونز کننده پوست هستش که فوق العاده عالی هستش. همونطور که میبینید داخلش رو بهتون نشون بدم. به این شکل هستش. این رو من قبل از اینکه بخرم همونجا امتحان کردم و فوق‌العاده انقدر طبیعی و یک دست روی پوست صورت میشینه که انگار واقعا پوست توی آفتاب برونز شده و خیلی خیلی. من از شنل بیشتر کرمای آرایشیمو یعنی میکاپمو سعی میکنم از شنل بخرم. من کرم پودرم هم از شنل میخرم. شنل رینج نمبر 1 هستش که فوق‌العاده است، یعنی از این همه کرم پودری که زدم واقعا از شنل از همه بیشتر خوشم اومده. که هر وقت ما شنل میریم خرید میکنیم اشانتیون اوت کولون به ما میدن و یه ریمل هم به هم اشانتیون داد چون من ازش زیاد خرید میکنم و یه خانم خیلی ناز و مسنی هستش که منو میشناسه چون زیاد پیشش میرم. چند تا روژ لب گرفتم که خواستم بهتون نشون بدم. اولین روژ لب رو بهتون نشون بدم، مارک گرلین هستش و تقریبا صورتی پررنگه.
به این شکل باز میشه. اگه بخوام بهتون نشون بدم، اینو میکشین پایین و به این شکل باز میشه. یه مقدار من ازش استفاده کردم و شماره 662 هستش. دومین روژی که خریدم از مارک ایف سن لوران هستش. من عاشق روژای ترادیشنال هستم، یعنی از این روژا که درش باز میشه و شما میگیری بیرون. من عاشق اینجور رنگا هستم که اینم خریدم، یه کوچولو ازش استفاده کردم. روژ لب سوم در واقع یک لیپ گلاس مات هستش بچه ها، که از میبلین هستش و من عاشق اینجور رنگ ها هستم. من بیشتر عاشق روژ لبای مات هستم تا شاینی. البته شاینی هم میزنم ولی خیلی کمتر. اینم رنگش هستش. من یادم رفت بچه ها رنگ های روژ لبا رو الان رو انگشتم میکشم بهتون نشون دم. این لیپ گلاس مات هستش که شما وقتی میزنید کاملا مات میشه و قشنگ ثابت میشه روی لب. این رنگو من خیلی دوست دارم، به من خیلی میاد. این روژ لب گرلین هستش که صورتی پر رنگه. این هستش که گرفتم، یک مقدار حالت شاینی داره، کاملا مات نیستش. و اینم ایف سن لوران هستش که گرفتم به این شکل. این ستاره گرفتم. دو تا اسپری محافظ مو خریدم که در واقع در برابر گرما و باد سشوار و بابلیس و اینجور چیزا از مو محافظت میکنن. حالا این دو تا با هم چه فرقی دارن؟ این اسپری هستش که برای استفاده هر روز تقریبا میشه گفت. یعنی شما وقتی که مثلا میخواید موهاتون رو سشوار معمولی بکشید و صاف بکنید، از این اسپری اول رو موهاتون میزنید به این شکل که وقتی موهاتون با حوله خشک شده و نم داره از این اسپری میزنید و در واقع سشوار معمولی که موهاتون رو میخواید خوش بکنید از این استفاده میکنید، یا اگه میخواید موهاتون رو سشوار بکشید و لخت بکنید از این استفاده میکنید که حالت استفاده هر روزه داره، یعنی everyday use هستش. این اسپری بچه ها فقط مخصوص موقع هایی هستش که شما میخواید موهاتون رو با این صاف کننده یا بابلیس که دماشون به 200-210-220 درجه سانتیگراد میرسه، خیلی داغ هستش، میخواید موهاتون رو استایل کنید، که به جای اون اسپری شما از این اسپری میزنید که این در مقابل اون مدل گرما موهاتون رو حفظ میکنه. محصول بعدی که میخوام بهتون معرفی کنم چربی سوز هستش که میدونم خیلیاتون منتظرید بدونید که این چی هستش. مارک کابلاین هستش که در واقع حاوی ماده‌ای به نام دیوکسیکولید اسید هستش که مثل هایلورونیک اسید که به صورت طبیعی تو بدن ما وجود داره، دیوکسیکولید اسید هم به صورت طبیعی تو بدن ما وجود داره که در واقع باعث آب شدن چربی سلولی به صورت طبیعی توی بدن میشه و این پروداکت همون کار رو میکنه. البته این پروداکتی نیست که شما بخواید بخورین یا روی پوستتون بمالید، این پروداکت رو شما فقط باید به بدنتون تزریق بکنید و باید در واقع بلد باشید که به چه شکل تزریق بکنید. شامل 5 تا تیوب فکر میکنم 8 میلی اگه اشتباه نکنم، بله 8 میل، هر کدوم از اینا در واقع 8 میل هستش که شامل همون دیوکسیکولید اسید هستش که شما با آمپول با سوزن به قسمت های مختلف بدنتون تزریق میکنید و اون قسمت رو چربیش رو آب میکنید. این رو من در واقع فعلا برای زیر چونم، یعنی قبقبم گرفتم. همونطور که دقت کنید من یک مقدار اینجا چربی قبقب دارم، ببینید. و اگر از این چربی تکر نکنم و الان فکر از بین بردنش نباشم، بعد از اینکه سنم بالاتر میره این بیشتر و بیشتر میشه و آویزونتر و آویزونتر میشه. بعضیا به صورت ژنتیکی این رو دارن و خانواده ما هم به این شکل هستن. من مادر بزرگم هم به همین شکل بوده و در واقع این محصول کابلاین مخصوص آب کردن چربی هایی هستش که یک تو قسمت قبقب هستش یا زیر دستتون اگه
چربی آورده، میتونید اینجا رو آب بکنید، یا پهلوهای شما یعنی کپلتون که میتونید چربی رو آب بکنید، و چربی شکم رو که شما میتونید آب بکنید، که من قراره توی دوتا ویدیوی آینده به شما اینو نشون بدم. معنی یکی این که اول برای چربی قبقبم در واقع براتون ویدیو میگیرم و بهتون نشون میدم طرز کارش به چه شکل هستش، و برای جای دیگه که من میخوام استفاده کنم برای شکمم و یک مقدار هم پهلوهام هستش که میخوام استفاده کنم. البته میگم شما، من خودم یعنی جیم میرم و دایت خوبی هم دارم، ولی این در واقع مثل یک کمک کننده اضافه هستش که میتونه بدن شما رو خیلی خوش فرمتر و خوش تراشتر نشون بده. و حالا من در آینده باهاتون حتما اینا رو شیر میکنم که به چه شکل ازشون استفاده میشه. ولی خب به هر حال من خودم در واقع این رو به حالت یک جرنی اسکین کر با شما شیر میکنم، و هر کسی که دوست داشت میتونه اونم سفر اسکین کر خودش رو و مراقبت از بدنش رو ادامه بده. من فقط تجربه شخصی رو باهاتون اینجا شیر میکنم که میدونم خیلی دوست دارن بدونن. خب بچه‌ها، میخوام بهتون لباسامو نشون بدم، ولی فکر دادم که زمانی که لباسامو بهتون نشون میدم، کفشامو بهتون نشون میدم، بپوشمشون و بهتون نشون بدم که تو بدنم به چه شکل مشخصه، چون من اینا رو آنلاین خریدم. حالا لباسا رو من بهتون، اول بریم سراغ لباسا. اینا رو بچه‌ها من همشون رو از وبسایت شین خریدم، همونطور که میبینید، و برای اولین بارم هستش که از وبسایت شین در واقع من سفارش میدم. همه رو آنلاین خریدم. بگم چند تا، 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 تا بلیز خریدم که فقط بالا تنه هستش، چون اصلا خیلی نیاز داشتم و بالا تنه ساده که مثلا پترن نداشته باشه، یه دست رنگ یه دست باشه کم داشتم، برای همین سفارش دادم. اینم باز از شین سفارش دادم بچه. این در واقع ساپورت رنگ پوست هستش، منتها ضخیم برای زمستون، چون من خیلی دنبال یه ساپورت ضخیم گشتم برای زمستون که رنگ پوست باشه، ولی هیچ جا پیدا نکردم و توی شین دیدم، آنلاین گفتم سفارش بدم ببینم به چه شکل هستش. خیلی استفاده کرده بودن و ریویو مثبت داده بودن. خب بریم اول یکی یکی لباسامون رو باز بکنیم و مدلاشو ببینیم. خب بچه، اولین لباسی که خریدم قهوه‌ای رنگ هستش، مدلشو بهتون نشون بدم، به این شکل هستش. مدلاشو اینجا بهتون نشون میدم و بعدش میپوشم بهتون نشون میدم. یکی این هستش، این یکی رو ببینیم. ناگفته نمونه که من خیلی خیلی ایمپرس شدم از بسته‌بندی زیبایی که در واقع شین کرده، و خیلی خیلی خوش آمد و تجربه خوبی بود، و فکر میکنم لباساش هم خیلی کیفیتش خوب باشه. این لباس دومی هستش که در واقع گرفتم بچه ها، به این شکل ساده سفید. این تقریبا بژ هستش که گرفتم، ساده بازم. وای بچه، من میدیوم سفارش دادم، فکر کنم یه ذره برام بزرگه. این الان سایز میدیومه به نظرم، این سایز لارجه به نظرم، فکر میکنم، ببینم اینجا نوشته باشه میدیوم نوشته، ولی چقدر به نظر بزرگ میاد. البته بچه، این از ایناست که مثلا زیر شلوار لی میره و یه مقدار شل وای میسته، مدلشو که خودم دیده بودم. حالا امتحانش میکنیم ببینیم چه جوریه. همه رو در واقع من سایز میدیوم گرفتم، چون میگم اولین بارم هم بود با سایز این وبسایت زیاد آشنایی نداشتم، خدا کنه حالا خیلی بر من بزرگ نباشه. خب این هم یه لباس ساده سفید هستش، به این شکل هستش، آستیناش به این شکله، و واقعا بچه قیمت های مناسب و خیلی قشنگ و شیک. خوشحالم و فکر میکنم من باز هم از این وبسایت سفارش بدم. یه کیف میخوام بخرم، حالا میخوام از این وبسایت امتحان بکنم. خب اینم که
به این شکل هستش، ببری در واقع از این کاتای یقه، چی میگن، کات جلوی یقه هستش، به این شکل نداشتم و خیلی دوست داشتم یه دونه داشته باشم، برای همین اینو گرفتم و سایزش واقعا مناسبه، یعنی این واقعا میدیومش درسته و این سایزی هستش که باید میدیوم باشه. اینم به این شکل هستش، یقه باز. اینجا دیگه انگلیسه دیگه، میدونید که همیشه هوا سرده، برای همین من تمام لباسایی که داشتم با خودم آوردم از دبی تماما آستین حلقه یا آستین کوتاه که اصلا مناسب اینجا نبودن و واقعا اصلا هیچ چیزی نداشتم که آستین بلند و گرم باشه. مشکی، اینم به این شکل هستش، اینم به این شکل هستش، توسی که با خیلی از رنگا میاد. اینم باز از این مدل ها هستش که بچه ها شما باید زیر شلوار فکر میکنم بذاری، البته که این لباس های خوشگل شما وقتی میخواییم بپوشیم باید هیکل قشنگم داشته باشین. من شروع کردم، هر روز دارم جیم میرم، وزنم اضافه شده بود و اصلا هپی نبودم و دایتم هم در واقع دارم رعایت میکنم. اینم مشکیه بچه، اینو برای این گرفتم که این هم یقش بست است، هم از این چسبونه هستش، این واقعا برای روزای خیلی سرد عالیه، میچسبه به تن، اصلا نمیذاره سرما زیر پوست آدم بره و قشنگم هست، با خیلی از چیزا میاد. اینم برای این گرفتم. اینم لنگ هلویی هستش. من بیشتر از لباسای یقه باز خوشم میاد، یقه بسته اصلا انگار دارم خفه میشم. اینم آستیناش به این شکل مقدار گشادتر، خودش چسبونه، خیلی خوشگل میشه توی تن. و بالاخره آخری مشکی، یقش به این شکل هستش، بندی حالا توی تنم بیشتر مشخص میشه و آستینای توری و گشاد داره، به این شکل. حالا میپوشم که ببینید. این ساپورت هم اگه بخوام بهتون نشون بدم، اینم باید تو دست مشخص میشه که چقدر کلفته، یعنی چقدر زخیمه. خیلی زخیم نیست، بازم پوست آدم قشنگ مشخصه، ولی خب چه میشه کرد دیگه، حالا نگرش میداریم. خب بچه ها، کفشایی رو که گرفتم، دو جفت کفش گرفتم از مارک کلارکس هستش، یکی از بهترین مارک کفش ها هستش و انگلیسی مارکش. کفش کتونی معمولی برای راه رفتن اصلا نداشتم که اینو پوشیدم، خیلی خوش آمد، خیلی قشنگ بود توی پا. اینو گرفتم که در واقع بچه ها بگم که سیل داشتش و خیلی خیلی قیمت های عالی بودش. کفش دومی که گرفتم چکمه مشکی هستش که میگم چکمه هم نداشتم، یه چکمه ساده مشکی هستش ولی تو پا قشنگ هستش که اینم گرفتم. بازم اینا رو میپوشم که بهتون نشون بدم. خب بچه ها بریم که من این لباسا رو بپوشم، تو تنم بهتون نشون بدم، خودم هم ببینم به چه شکل هستش، کفشم هم بپوشم بهتون نشون بدم.
امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین، دلتون یه مقدار باز شده باشه، دل خود من که باز شد. شما هم برین شاپینگ کنید، حس خوب بهتون دست بده. تا ویدیوهای بعدی مواظب خودتون باشین و روز خوبی داشته باشین.